چرخ گردون چه بخندد چه نخندد، تو بخند. مشکلی گر سر راه تو ببندند، تو بخند. قصه ها فانی و باقی، همه زنجیر به هم. گر دلت از ستم قصه برنجد، تو بخند. سلام و درود به همراهان جان کانال داستان‌های کوچه. من سارا هستم، راوی کانال داستان‌های کوچه. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. شما رو دعوت می‌کنم به سرگذشتی دیگر. داستان زندگی فیروزه. قسمت 4. با خودم فکر کردم اگه خواهرم محمدو ببینه مطمئنم عاشقش میشه. یعنی خواهرم میشه خاله. یک صدایی مثل بم اومد از در. ابوذر بود که درو میکوبید. فیروز خانم، رفته بودی خونه خانم جواهر؟ ابوذر چقدر مؤدب بود که به جواهر با وجود توهیناش میگفت خانم. غمگین لبخندی زدم. گفتم آره، آخه خونه پدر منم هست. میخواستم برم تو خونه پدریم بمونم که حرفمو خوردم. ابوذر گفت خونه شما اینجاست. به خونه خودشون اشاره کرد. گفت بفرمایید تو، رنگتون پریده. نه، باید برم سر کار، بعد برم دنبال خونه. باشه، میریم. بیا به مادرم بگم، با هم میرین. بالاخره مامان شما هم هست. سرمو انداختم پایین و رفتم تو حیاط. رو نیمکت نشستم. ابوذر کمی با فاصله نشست. هیچ کدوم حرفی نمی زدیم. هر دومون تو فکر بودیم. انگار یک کم ازم ناراحت بود. تا مامان شریفه از پنجره داد زد بیاین تو صبحانه بخورین. با اینکه میل نداشتم ولی رفتم داخل. مامان شریفه با آسیه هیچی ازم نپرسیدن. چقدر اینا خوب بودن. چقدر حس آرامش داشتم. به زور مامان شریفه چند لقمه خوردم و بعد خداحافظی کردم، رفتم سر کارم. تا دم غروب که تعطیل شدم رفتم دنبال خونه. رفتم محله‌های پایین، یا به خانم تنها خونه نمیدادن یا قیمت خیلی بالا بود. چند ساعت گشتم ولی پیدا نکردم. دیگه شب شده بود و برگشتم خونه مامان شریفه. تازه سر محل رسیده بودم. دیدم مامان شریفه عین یه مادر چادر سر کرده دم خونه ایستاده. رفتم نزدیکتر و سلام دادم. علیک سلام دخترم. کجا بودی؟ نمیگی دلم هزار راه میره؟ بیا تو ببینم. صبحی اونقدر بی‌حوصله بودی، ناهارت هم نبردی. تشنه و گشنه کجا رفتی تو دختر؟ همین که میرفتم داخل گفتم مامان شریفه، من خیلی وقت مزاحمتون هستم. رفتم خونه بگیرم. فکر میکردم مامان شریفه ناراحت میشه و دعوا میکنه، ولی گفت آفرین دخترم، کار خوبی کردی. از فردا با هم میگردیم. برای حضانت گرفتن لازمه. خوشحال شدم مامان شریفه ناراحت نشده. گفتم ولی یا گرون بودن یا به من اجاره نمیدادن. چرا مادر؟ چرا خونه نمیدادن؟ گفتن به زن تنها خونه اجاره نمیدیم. چی بگم دخترم؟ اونا هم حق دارن. از فردا دوتایی میگردیم. نگران نباش فیروز جانم. غروب نبودی، عاشق سینه چاکت اومده بود. عاشق سینه چاکم؟ آره دیگه. مثلا تو نمیدونی کیو میگم؟ همین ابی بود؟ آقا ابراهیم. خنده‌ای کردم، با خودم گفتم مامان شریفه چه شیطونه. ابی. بعد رو کردم بهش. چرا؟ برای چی اومده بود؟ هیچی بابا. باز طفل معصومو بهونه کرد. میگفت آروم نداره، بهونه مامانشو میگیره. ذوق کردم. گفتم مامان شریفه راست میگی؟ یعنی پسرم دلش تنگم میشه؟ یعنی دوستم داره؟ آره مادر، چرا نداشته باشه؟ تو مادرشی. در یهو باز شد. ابوذر اومد داخل. من و مامان شریفه آشپزخونه بودیم. ما رو نمیدید. همین که اومد تو گفت مادر نیومد؟ کجا رفته آخه؟ الان من چی کار کنم؟ مامان شریفه گفت ابوذر، پسرم فیروزه اومده، رفته خونه بگیره برای حضانت پسرش. کلاً مامان شریفه متوجه نشده بود که من به خاطر اینکه مزاحمشون هستم رفتم خونه بگیرم. ابوذر اومد تو آشپزخونه. منو دید گفت راست میگه فیروزه خانم، برای حضانت میخوای خونه بگیری؟ زبونمو گاز گرفتم. نمیدونستم چی بگم که مامان شریفه گفت یعنی
منی که گیس سفید کردم دارم بهت دروغ میگم بچه. ابوذر لبخندی زد. من با خودم گفتم چه مرد جذابیه. ولی خیلی زود از افکارم شرمنده شدم. سرمو انداختم پایین. آخه مگه فیروزه بدبخت گاهی به دلشم فکر کرده بود؟ مامان شریف شام من و ابوذر رو کشید. گفت فردا منم باهاش میرم. شاید مورد خوب پیدا کنیم. من با گوشای خودم شنیدم. ابوذر زمزمه وار میگفت ایشالا پیدا نمی کنید. سرمو بلند کردم و به گوشام شک کردم چی شنیدم. گفتم چیزی گفتین؟ ابوذر نگاه شیطونی بهم کرد و سرشو انداخت پایین. این بار هم شنیدم گفت استغفرالله. بعد بلندتر گفت نه فیروز خانم. چند قاشق خورد و سری گفت من میرم اتاقم. بلند شد و رفت. با خودم فکر کردم این چه شد یهویی؟ مامان شریفه گفت کجا؟ تو که چیزی نخوردی. ابوذر از راپله داد زد سیر شدم مادر من، سیر. از حالات و اتفاقی که افتاد احساس کردم داره گرمم میشه. روی موندن رو دیگه نداشتم. منم 2-3 تا قاشق که خوردم از آشپزخونه زدم بیرون. رفتم تو حیاط کنار حوض نشستم بلکه هوا بخوره به سرم. نمیدونستم از اینکه قرار خونه بگیرم، حضانت بچه رو بگیرم خوشحال باشم یا از اتفاقی که الان افتاد. شب وقتی ابوذر اومد موقع شام خوردن، مامان شریفه براش تمام ماجرای صبح رو تعریف کرد که دنبال خونه رفتیم و زیاد مناسب نبود. همین که بهش گفت دیوارش کوتاهه و توی بن‌بسته، یک دفعه سرش رو بالا آورد و مستقیم تو چشام نگاه کرد. گفت چی؟ محال فکر کنید اجازه بدم برید توی همچین خونه فیروز خانم. از نگاه مستقیم و خیره ابوذر اونم یهویی دست و پامو گم کردم و با لکنت گفتم ولی آقا ابوذر من. گفت نه فیروز خانم نه، یه زن تنها چرا باید بره تو همچین خونی؟ مگه اینجا بد بهتون میگذره؟ خب همینجا بمونید پیش مامان شریف آقاسیه. گفتم نه، حرفم اون نیست. من برای گرفتن حضانت باید خودم خونه مستقل داشته باشم. اینجوری محمدو نمیتونم بگیرم آقا ابوذر. ابوذر که انگار تازه یادش اومده بود دلیل رفتنم و سرشو به ناچار تکون داد و گفت چی بگم والا؟ حداقل یه خونه دیگه میگرفتید. قبل اینکه مامان شریفه چیزی بگه گفتم به خدا نیست، همینم به زور پیدا کردیم. اجازه بدید من زودتر از اینجا برم. شاید تونستم زودتر زندگیمو جمع و جور کنم. ابوذر که انگار ناراحت شده بود گفت باشه، فردا براتون هماهنگ میکنم با آسیا و مامان شریفه بریم خونه رو براتون تمیز کنیم. بعدش هم بدون هیچ حرفی رفت توی اتاقش. مامان شریفه لبخندی زد و گفت خیر انشالله دخترم. اون شب هم تا صبح بیدار بودم. برق اتاق آقا ابوذر هم روشن بود. انگار خوابش نمی اومد. ولی از فکر این که میتونم محمد رو داشته باشم خیلی خوشحال بودم. وقتی یه زن مادر میشه تمام دنیاش میشه بچهش. دیگه نمیتونه به خودش و دنیاش فکر کنه. همونطور که احساس میکردم ابوذر به فکر منه، اما اولویت اول من محمد بود، نه زندگی شخصی خودم. فردا صبحش با آسیا و مامان شریفه و ابوذر رفتیم خونه رو تحویل گرفتیم و از صبح یک سره شروع کردیم به تمیزکاری تا خود شب. تقریبا بیشتر کارهای خونه رو ابوذر انجام داد. مخصوصا حیاطو که پر شده بود از برگ‌های پاییزی، ولی وسایلی نداشتم که بخوام با خودم بیارم. حتی جهاز. یکم خندم گرفت. خونه گرفتم ولی بی هیچ وسیله‌ای اومدم داخلش. مامان شریفه 2 تا از زیلو و فرشای خودشو از انباری خونه برام آورده بود. حتی پتو و بالش. من خودم بودم. خودم بی هیچ بار سفری. چقدر خندم گرفته بود. ولی چیزی نگفتم که بقیه نفهمن. خدا کریم بود و روزی رسون. ابوذر موقع اتمام کارها اومد جلو. 2 تا قفل بهم داد و گفت شبا موقع خواب یکی بزنم به در ورودی، یکی هم به در حیاط خلوت. کلی بهم سفارش کرد که پنجره ها رو یادم نره ببندم. پنجره های خونه هم بزرگ بودن، هم زیاد. برای همین خونه رو ترسناک نشون میداد. در آخر وقت خداحافظی اومد نزدیکتر و با آرامش گفت من در طول روز و شب میام چند باری بهتون سر میزنم. چیزی لازم داشتید دریغ نکنید.
چشمی گفتم و از آسیه و مامان شریفه تشکر کردم. در رو بستم و وارد خونه بکر و تاریک خودم شدم. همونطور که ابوذر گفته بود در ورودی رو قفل زدم و رفتم سمت آشپزخونه ببینم چی کم دارم. ولی وقتی بسته‌هایی که ابوذر آورده بود و نگاه کردم دیدم همه چیز گرفته، از مرغ و تره بار و چیزای دیگه. خوشحال شدم که توی دنیا هنوزم کسایی هستن که به فکر دیگرانن. اولین شبی بود که توی خونه تنها بودم. برای همین یکی از لامپ‌ها رو روشن گذاشتم که نترسم. نیمه‌های شب بود که احساس کردم از در حیاط خلوت یه صدایی میاد. یهو یادم افتاد در حیاط خلوت رو قفل نزدم. استرس تموم وجودم رو پر کرد. سریع قفل رو برداشتم و رفتم سمت در و قفلش کردم. مثل اینکه صدای باد بود که در رو تکون میداد. با این فکر یه مقدار خودم رو آروم کردم. چند دقیقه گذشت ولی فهمیدم صدا از پنجره میاد. از توی اتاق کناری نگاه کردم، سایه افتاد رو پرده. همون کافی بود تا قلب من بلرزه و جیغ خفه‌ای کشیدم. طرف فهمیده بود ترسیده بودم، برای همین با شدت بیشتری پنجره رو تکون میداد. یک سر جیغ میزدم و میگفتم کمک کنید، تو کی هستی؟ چی میخوای ازم؟ میون جیغ‌هام و صدای وحشتناک پنجره یه صدا اومد. گفت آخ. انگار یکی با چوب میزد بهش و زیر لب بهش بد و بیراه میگفت. دیگه صدایی نیومد. جرأت بیرون رفتن از اتاقو نداشتم. فقط رفتم ته اتاق، دستمو گذاشتم رو دهنم و شروع کردم به گریه کردن. دلم به حال خودم میسوخت. توی 17 سالگی همه نوع بلا رو داشتم تجربه میکردم. از ته دلم دعا کردم جواهر خیر نبینه که یه دختر بیپناه و اینجوری تنها گذاشت. قلبم داشت تون میزد که یکی آروم با سنگریزه‌ای به شیشه پنجره زد و گفت فیروز خانم. صدای ابوذر بود. با شنیدن صداش قلبم به هیجان اومد و با دو رفتم سمت در. همین که دیدمش تون اشک میریختم و بی اختیار ازش تشکر میکردم. یهو کم آوردم و افتادم رو زمین. دیگه چیزی یادم نیومد. وقتی بیدار شدم دیدم ابوذر با حالت نگران بالا سرمه. یهو داد زد مامان شریفه بیا، بهوش اومد. و لبخند مهربونیشو نثار صورتم کردم. آروم گفت خوبی؟ چیزی حالیم نبود که در چه حالی هستم، ولی مهربونی ابوذر از همه چیز برام شیرین تر بود. دلم قرص بود. صدای مامان شریفه رو شنیدم که با یه لیوان آبقند اومد بالا سرم و گفت نصف جونیمون کردی دختر، بلند شو این آبقند رو بخور، حالت بهتر بشه مادر. صدای ابوذر می اومد که می گفت حق داره مادر، حق داره این دختر، منم بودم می ترسیدم. تازه ماجراهای دیشب و یادم اومد و از ترس دست مامان شریفه رو گرفتم و گریه کردم. مامان شریفه گفت روم سیاه مادر، روم سیاهه. همونطور که گریه می کردم گفت این کریم خیر ندیده از اون شبی که ابوذر از خونه انداختش بیرون عقده کرده بود و توی تعقیبت بود. دیروز که فهمیده قرار جابجا بشی منتظر موند شب بشه بیاد بالا سرت، ولی ابوذر شب گفت دلم طاقت نمیاره یه زنو تنها بذارم. اومد در خونتون یه سری بزنه، مونده بود تا نیمه های شب. میبینه کریم داره از دیوار میاد بالا. وقتی فهمیدم کریم منو اینطوری ترسونده قلبم تون میزد. کریم یه آدم لاشی بود که هیچی سرش نمیشد، چه برسه به... ابوذر اومد جلو و گفت خانم فیروزه دیگه نترسید، حساب دستش دادم، دیگه این طرفا پیداش نمیشه. منم شبا میام به محلتون سر میزنم تا چند شبی آسیه هم پیشتون بمونه، اینطوری خیالم راحت تره. گفتم نه، آسیه رو دیگه نیارید. امشب کریم بود و خدا رحم کرد شما رو رسوند. شب بعدی شاید یه از خدا بیخبر دیگه بیاد. آسیه چرا بترسه؟ خدا حواسش به من هست. ابوذر اخمی کرد و گفت مگه واسه من شما آسیه فرق دارین؟ هر دوی شما ناموس من هستین. از حرفی که ابوذر زد احساس کردم ته دلم شیرین شد، ولی با خودم گفتم فیروزه بسته، چرا هی دل به عشق ابوذر میدی؟ اون احساس مسئولیت داره، نه چیز دیگه ای. ولی یه طرف دیگه میگفتم فیروزه فکرشو بکن، اگه بشی خانم خونه ابوذر، یه مرد با فکر و منطقی، چقدر خوشبخت بشی. ولی باز به دلم نهیب زدم و آهی از دلم بلند شد. مامان شریفه زد رو پام و گفت
زیاد فکر نکن دیگه فیروزه. تعجب کردم. مامان شریفه گفت فردا میرم قرارداد خونه رو فحص میکنیم. میای پیش خودمون طبقه بالا رو بهت اجاره میدیم. گفتم چرا؟ آخه ماخه نداره دختر. اجارت هم سر برج میدیا. بهونه مهونه نداری ما. بدون اینکه اجازه حرفی بهم بده پا شد رفت. من فقط تونستم آخه بگم. بعد رفتن مامان شریفه خیلی خوشحال شدم. هم خونه دار می شدم، هم تو امنیت بودم، هم کنار ابوذر بودم. بعد با این فکر دستی رو سرم کوبیدم و گفتم تو این گیرودار فقط عاشق شدن تو مونده بود فیروزه خانم. چقدر پرتوقع شدی. عاشق ابوذر میشی؟ آخه ابوذر کجا تو کجا؟ بعد گفتم وای محمدو میارم پیش خودم. لبخندی به این فکرام زدم. شروع کردم به رویا پردازی، این که محمدو بغل کردم و کنار خودمه. نمیدونم کی خوابم برد و صبح زود بیدار شدم. بعد صبحانه با مامان شریفه رفتیم اجاره نامه رو فحص کردیم و دوباره اسباب کشی کردیم به سویت تر و تمیز و مبله خونه مامان شریفه. بعد از ظهر رفتم تولیدی. 2 ساعت بود حسابی سرم شروع شده بود و کار میکردم. تا خانم بزرگمهر اومد. گفت فیروزه جون آقای اومدن با شما کار دارن. فکر کردم شاید ابوذر باشه. سری بلند شدم و رفتم. دیدم ابراهیمه. خیلی سرد سلام دادم. ولی اون گرم جواب داد. چرا اومدی؟ فیروزه خوبی؟ میگم چرا اومدی؟ تو میگی خوبی؟ گیرم که خوبم. تو رو سننه. ابراهیم که انتظار این حرف رو نداشت و عادت به فیروزه تو سری خورو داشت گفت اومدم باهات حرف بزنم. نفسی کشیدم و گفتم بگو. ابراهیم سرشو انداخت پایین و گفت بیا. کمی نگام کرد. گفت بیا دوباره زنم شو. بچه‌مونو دوتایی بزرگ کنیم. ببین فیروزه منیژه رو میگی بعد کاری که فهمیدم باهامون کرده از چشم افتاده. طلاقش میدم. به خدا طلاق میدم. به جون تو که عشقم شدی طلاقش میدم. خونه جدا میگیریم فقط تو من و پسرمون. تو رو خدا زنم شو. از این همه مظلومیت ابراهیم دلم سوخت. اشکم در اومد. گفتم ابراهیم تو زن داری. زنت هم دوست داری. من نمیتونم دیگه. ابراهیم تو میدونی با من چی کار کردی؟ یادته؟ ابراهیم هم عین من گریه کرد. گفت جادوم کرده بود. فیروزه میفهمی دست خودم نبود. ولی ابراهیم اگه عشقی باشه با 1000 جادوی سیاه هم از بین نمیره. منو نادیده گرفتی. یادته به پات افتادم. در به درم نکنی. یادته بهم لگد زدی. یادآوری اون روزا حالمو بدتر کرد. دیگه زار میزدم. گفتم یادت محمدمو بچه منو نمیدادی بغلم کنم. حتی نمیدادی خودم شیرش بدم. مگه من چیکارتون کرده بودم؟ کلفتی تو، زن تو، مادرتو نکردم؟ گفتم من بی کس و کارم ابراهیم. تو رو خدا بذار تو این خونه بمونم. منو نفرست پیش جواهر. ولی تو چیکار کردی؟ ابراهیم که از شنیدن این حرفا گریه میکرد گفت غلط کردم فیروزه. غلط کردم. گفتم ابراهیم برو پیش زنت. اگه میخوای تو رو ببخشم بچه‌مو بهم بدین. همین. بدون نگاه کردن به ابراهیم برگشتم سر کارم. ازدواج مجددم با ابراهیم یعنی خیانت تو عشق نوپام. هرچند اگه بهش نرسم، اگه از دور شاهد خوشبختی ابوذر ناجی زندگیم باشم، ازدواج با ابراهیم یعنی خونه خرابی منیژه. هرچند اگه بدی کرد، اگه دل منو شکست، من آدمش نبودم. من آدمی نبودم که خیانت کنم. من آدمی نبودم که خونه کسی رو خراب کنم. دفعه اول من نمیدونستم زن داره. یهو با صدای خانم رئیس تولیدی سرمو بلند کردم. خیلی جدی نگام کرد. ترسیدم. گفت تلفن کارت داره. کی میتونست باشه؟ گوشی رو برداشتم. الو. سلام فیروز خانم خوبی؟ ابوذر بود. با خودم فکر میکردم ابوذر چقدر صدای آرامش بخشی داره.
فیروزه خانم. جانم، ببخشین، حواسم نبود. بله آقا ابوذر. صدایی که انگار میخندید گفت فردا یادتون نره. گفتم فردا. آره، ساعت 9 آماده باش، وقت دادگاه آخره. دلم گرفته بود. گفتم یعنی چی میشه؟ نترس فیروزه، من باهاتم، کنارتم. نتیجه همونی میشه که میخوایم. محمدو میگیری. توی دلم قلقله بود. ابوذر بهم گفته بود فیروزه. چند بار اسممو تو ذهنم مرور کردم. چقدر اسمم زیبا بود. بهم گفته بود نترسم، اون کنارمه. بهم خبر خوشی داده بود. گفته محمد از فردا کنارمه. تو آغوشم. چقدر خوشحال بودم. چقدر خوشبختی برام قابل لمس بود. برگشتم سر کارم. زودتر کارامو انجام دادم. میخواستم برم خونه. بین محله خودمون رسیدم. از همون اول ورودم 2 از زنهای همسایه دم در بودن. پچ پچ میکردن. یکیش جوری که من بشنوم گفت میگن صیغه پیرپسر شریفه شده. جواهر میگفت کارش همینه. صیغه این اون میشه. برای همین راش نداده تو خونه. پاهام سوز شد. چقدر بیرحم بودن. اون یکی گفت جواهر حق داره، 3 دختر جوون داره. از این هرزگی یاد بگیرن. آفرین به جسارت جواهر. دلم میخواست جوابشونو بدم. ولی چی میتونستم بگم؟ به خدا گفتم خدا، من نمیتونم جواب دل شکستمو بدم. خودت بده خدا جونم. در خونه شریفه رسیدم. در زدم که در خونه جواهر باز شد. گفتم یا خدا، باز جواهر اومده اراجیف ببافه. که خواهرم اومد بیرون. چشم تو چشم من شد. بیچاره خواهرم چقدر میترسید. برگشت خونه رو نگاه کرد. دید جواهر نیست. اومد سمتم بغلم کرد. همین بغل کردنش باعث شد همه عقده‌هام بشکنه. منم سفت بغلش کردم. یهو صدای پا اومد. خواهرم ازم جدا شد. گفت منو ببخش آبجی. سریع رفت. مامان شریفه در رو باز کرد. ازم پرسید چی شده؟ گریه کردی؟ منم حرفای همسایه ها رو نگفتم. شرم کردم. فقط گفتم آبجیمو دیدم، همین. اونم گفت بیا یه لقمه نون بخور، بریم بنگاهی. صبح که نبودی با آسیه رفتیم وسایلتو آوردیم. گذاشتم کنار. خودت بیایی بچینی. مامان شریفه، جون دلم، چرا اینقدر خوبی باهام؟ دختر عزیزم، تو دخترمی، چرا خوب نباشم؟ من فقط وسیله‌ام که خدا ما رو به هم رسونده. اون روز همه چی برام رنگ و بوی دیگه داشت. توی قلبم آشوبی به پا بود. آسیه هر بار سر به سرم میذاشت و دورم میچرخید. مامان شریفه میخندید. سرگرم کارها بودیم که زنگ خونه به صدا در اومد. ابوذر بود که با خوشحالی میومد توی خونه. چادرمو برداشتم و سرم گذاشتم. از مکالمه تلفنیمون روم نمیشد تو چشاش نگاه کنم. توی دل من هم احساسی به وجود اومده بود و از این احساس شرمم میشد. حتی پیش خودم. گاهی تصور میکردم اگه ابوذر کنارم باشه چقدر من کنار این خانواده خوشبخت میشم. توی اون لحظه ها توی دلم داشتم نثر میکردم خدایا خوشبختیمو ازم نگیر. ابوذر که روش نمیشد با من جلوی بقیه حرفی بزنه سر به سر آسیه میذاشت و آخر هم افتاد دنبال آسیه و باعث شد که همه بخندیم. توی همین خنده ها و شادی ها بودیم. رفتم توی آشپزخونه کم کم ناهار رو بکشم. احساس کردم کسی پشت سرم و بهم خیره شد. برگشتم دیدم ابوذره. با دیدنش قلبم به تپش افتاده بود. درست بود. 2 بار طلاق گرفته بودم. ولی من هنوزم همون دختر 17 ساله بودم. سرمو انداختم پایین. احساس میکردم لپام قرمز شده. منتظر بودم ابوذر حرفی بزنه و این احساس پر از شرم و ازم بگیره. یکم اومد نزدیکترم و با ظرف غذام خودشو سرگرم کرد. با همون صدای آروم و همیشگیش گفت فیروزه، 2مین بار بود که نمیگفت خانم. قلبم بیشتر تپش گرفت. چشامو بسته بودم و توی دلم خدا خدا میکردم مامان شریفه بیاد و منو از این همه شرمی که دارم توش ذره ذره آب میشم نجات بده. ولی انگار مامان شریفه هم فهمیده بود چه خبره و با آسیه رفتن توی پذیرایی خودشونو سرگرم کرده بودن.
ابوذر با سر به زیری که داشت ولی تحچری از شیطنتش رو نمیتونست پنهون کنه. یکم این پا اونو پا کرد و در نهایت نفس عمیقی کشید و گفت فیروزه خانم، دل من با شماست. برق از سرم پرید. احساس میکردم دل من هم داره براش میتپه. حالا که همه چی خوب بود، شاد بودم، خوشحال بودم. این بهترین جمله‌ای بود که میتونستم بشنوم. قبل از اینکه من حرفی بزنم، گوشه چادرمو گرفت و گفت به والله بگی بله، محمد از فردا پسر من میشه. از فردا منم براش میجنگم. با اسم محمد اشکی تو چشام حلقه زد. ابوذر با اصرار بیشتری چادرمو تکون داد و گفت فیروزه، گریه نکن، حرف بزن. با صدای آرومتری بهم گفت همراه من شو. برگشتم و نگاش کردم. ابوذر آروم چشاشو بست و گفت نوکرت میشم. قبل از اینکه من حرفی بزنم، مامان شریفه با صلوات و کف وارد شد و به هر دومون شیرینی داد. توی اون لحظه که قلب من برای اولین بار از شادی میتپید، چقدر دوست داشتم پدر و مادر کنارم بودن تا شادی منو از نزدیک ببینن. ولی افسوس که خانواده محکمی نداشتم. مامان شریفه نشست روی صندلی و ما همگی کنارش نشستیم و شروع کرد برامون به حرف زدن. در آخر گفت دیگه نمیذارم کسی آرامشتو به هم بریزه. الان دیگه شدی عروس من. تا آخر هفته هم همه چیزو رسمی میکنیم تا بهتر که چشم حسود و بخیل و جواهر. جمله آخرشو با خنده گفت که باعث شد هممون بخندیم. بعد از گپ و گفتگوهامون هر کسی رفت توی اتاق خودش. ولی اون شب ابوذر رو دیدم که رفت لب حوض و وضو گرفت. شروع کرد به قرآن خوندن. شاید از سر شکرگزاری یا شاید هم حاجت داشت. هر آنچه بود ابوذر همون بود که من میتونستم زندگیمو باهاش کامل کنم. به امید نتیجه گرفتن از فردای دادگاه چشامو رو هم گذاشتم و با تمام وجودم به محمدم فکر کردم. آخ که اگه محمد برای من میشد، خوشی هام تکمیل بود. صبح زودتر از همه توی حیاط حاضر بودم و منتظر اومدن ابوذر. دستام از استرسی که داشتم خشک شده بود. احساس میکردم داره یخ میزنه. هر بار از این طرف به اون طرف میرفتم. احساس میکردم چند روز چیزی نخوردم. هر لحظه قراره بیافتم رو زمین. تو همین فکرها بودم که صدای همیشه آروم ابوذر رو از پشت سرم شنیدم. شرمم میشد تو چشاش نگاه کنم. انگار ابوذر فهمیده بود. لبخندی زد و گفت فیروزه. با شنیدن اسمم از ابوذر دلم گرم شد. راهی دادگاه شدیم و با دیدن محمد توی دستای مرضیه قلبم ریخت. دویدم سمت محمد و از بغل مرضیه کشیدمش. رفتم سمت ابوذر. ولی قبل رسیدن بهش ابراهیم نگاه شماتت‌آمیزی بهم انداخت و گفت لایق مادری نبودی. حرفش منو سوزوند. ولی ترجیح دادم تا بعد از دادگاه هیچ حرفی باهاش نزنم. محمدو از بغلم برداشت و رفت سمت مرضیه. ولی مرضیه انگار داشت با ابراهیم حرف میزد که چرا محمدو ازم گرفته. دعوا و کشمکش بینشون بیشتر شد. صدای ابراهیم رفت بالا. سر مرضیه داد زد. گفت اون زنم بود. این بچمه. هر بار که صداشو میرفت بالاتر میترسیدم محمد بترسه. خواستم برم سمتشون محمدو بردارم. ولی ابوذر چادرمو گرفت و گفت صبر کن. دعوای بین مرضیه و ابراهیم به خاطر اینه که ابراهیم میخواد محمدو داشته باشه ولی نمیتونه از پسش بر بیاد چون منیژه محمدو تحویل نمیگیره. مرضیه هم که پیر و خسته. بذار با دعوای مرضیه ذهن ابراهیم خسته بشه. بعدش بچه رو راحت تر بهت میده. دیدم ابوذر راست میگه. آروم موندم سر جام تا اینکه نوبت به ما رسید. رفتیم داخل اتاق. به واسطه خوبی‌های ابوذر وکیلم فقط حرف زد. گاهی اوقات می‌دیدم ابراهیم عصبانیه. داره به زور تحمل میکنه. در آخر وقتی قاضی دادگاه گفت تا 7 سالگی نوزاد میتونه پیش مادر باشه، ابراهیم عصبانی شد و از اتاق رفت بیرون. به محض بیرون رفتنمون از اتاق توی راهروی دادگاه بودیم که صدای خیلی بدی به گوشم رسید. ابراهیمو دیدم که سیلی محکمی زده بود به ابوذر. از تعجب دهنم باز مونده بود. ابراهیم شروع کرد به تهمت و
توهین به ابوذر. ولی ابوذر ساکت موند و هیچی نگفت. در آخر ابراهیم بهم گفت تو یه زنی هستی که بچه‌تو ولش کردی، رفتی با یه مرد دیگه خوش بگذرونی. از تهمت‌هایی که به سمتم نشونه اومده بود داشتم میسوختم، ولی ابوذر بهم گفت هیچی نگو، برو بیرون. از اینکه ابوذر اونقدر تو داره و صبور واقعا خوشحال بودم. بعد از 5 دقیقه ابوذر رو دیدم که محمد رو بغل کرده بود و از پله‌ها میومد پایین. قشنگترین لحظه زندگی من بود. خدا جواب تحمل و صبوری هامو داده بود. وقتی ابوذر محمد رو بغلم داد، پشت سر هم محمد رو میبوسیدم. توی شادیم بودم که مرضیه رو دیدم داره میاد سمتم. ولی ابراهیم رفت سمت دیگه و توجهی بهمون نکرد. مرضیه گفت از این که بهت گفتم ابراهیم جادو شده بود و باز بر نگشتی سر خونه زندگیت، برو پشیمون باش. محمد هم برای خودت. منیژه زن آرومی نیست، روانیه، نمیتونه این طفل معصوم رو تربیتش کنه. ابراهیم هم خونه نیست که بهش برسه. ولی اگه تو میموندی سر خونه زندگیت، این خانواده از هم نمیپاشید. ابراهیم هم میتونست از محمد بهره ببره. بعد هم نگاهی به ابوذر انداخت و رفت. جای هیچ شکی تو دلم نبود، چون گناهی نکرده بودم. وقتی پشتمو کردم به ابراهیم و مرضیه و رفتم، با خودم گفتم فیروزه، از الان به بعد باید زندگی جدیدی رو شروع کنی، بی گذشتت. 7 ماه بعد ابوذر به من و محمد نگاه میکرد و مثل همیشه متین گفت خدا رو شکر که خدا شما رو تو زندگیم قرار داد. دستی به شکمم که حالا برآمده شده بود کشید و گفت از خدا میخوام تو راهیمون یه دختر باشه عین تو فیروزه، همونقدر پاک و معصوم. الان که محمد برادرشه و همیشه دوست دارم دختر باشه. از اون همه خوشبختی کنار ابوذر شادترین بودم. من در کنار ابوذر و محمد خوشبخت بودم. دوست نداشتم هیچ چیزی آرامشمو به هم بریزه. توی اون روزها وقتی خبر ازدواج من با ابوذر به جواهر رسیده بود، خواهر کوچیکترم از حرفای جواهر نافرمانی کرد و یه روز اومد به خونمون. وقتی دیدمش قلبم از شادی وایستاد. گفت که با چه زحمتی تونسته بیاد پیشم. از روز به بعد هر روز می اومد و بهم سر میزد. اینکه منم یه خواهر داشتم که دوستم داره قلبمو گرم نگه می داشت. چند مدت قبل از 7 سالگی محمد، یه روز ابراهیم میره پیش ابوذر و میگه هیچ وقت به محمد نگید پدر واقعیش منم، کنار شما خوشبخت‌تره. حضانتش تا همیشه با فیروزه باشه. ولی ابوذر بهش گفته بود حضانتش همیشه با فیروزه هست، ولی هیچ وقت اجازه نمیدم محمد فکر کنه تو وجود نداری. چقدر اون روز ابراهیم ازش تشکر کرده بود و چقدر دل من به ابوذر گرمتر شده بود. ابوذر میگفت در نهایت یک روزی یکی بهش میگه من پدر واقعیش نیستم. اون موقع هست که عذاب میکشه. روزی که افتاده بودم دم در خونه جواهر، هیچ وقت فکرشو نمی کردم اون پسر سپاهی یه روز بشه ناجی زندگیم و دست منو بگیره و منو از اون سیاهی وارد بهشت بکنه، جایی که روشنایی باشه. پایان داستان زندگی فیروزه. ممنون عزیزای دلم که تا انتهای این داستان هم با من بودید. امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید حال دلتون عالی باشه. در ضمن قبل از اینکه برین ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، لطفاً با لایک، کامنت و شیر کردن از من حمایت کنید. مرسی که همراه منی.